پنجمین آگاهی با سینما را از فیلم بنشی‌های اینیشرین ساخته مارتین مکدونا می‌بینیم. Colin? Are you coming out to the pub, Colin? بنشی‌های اینیشرین نامزد 9 جایزه اسکار مثل همه شاهکارهای سینمایی درباره اون چیزی نیست که به ظاهر درباره اونه. فیلم در 2 سطح معنایی مختلف با مخاطب ارتباط برقرار میکنه. I knocked on Colin's sonny Larry, he's just sitting there. Sitting there doing what? Sitting there doing nothing. این فیلم به ظاهر درباره رابطه بین 2 مرد، پدریک و کالم، 2 دوست قدیمیه که توی جزیره‌ای به نام اینیشرین در ایرلند سال 1923، یعنی در بحبوحه جنگ داخلی زندگی میکنن. Good luck to you. Whatever it is you're fighting about. مردم اینیشرین فقط میتونن از بیرون گود وقایع جنگ رو نظاره‌گر باشن و وجه مشترک همشون زندگی روزمره یک نواخت و تنهایی و افسردگیه. افسر پلیسی که خودش بزرگترین بزهکار جزیره است و پسری تربیت کرده که دچار انواع اختلالاته. زن کارمند اداره پست فضولی که نامه‌های اهالی رو باز میکنه و میخونه. Fell open, did it? Aye, in the heat, I suppose. کشیش و کلیسای فاسدی که حتی تلاشی برای ریا و حفظ ظاهر نمیکنه، اما مردم همچنان میرن پیشش و به گناهانشون اعتراف میکنن. You will be pure fault. همه اینها یک وضعیت کمدی سیاه‌گونه رو برای کاراکترها رقم زده که یه جور خنده‌داری غم‌انگیزه و شاید هم یه جور غم‌انگیزی خنده‌دار. داستان از اینجا شروع میشه. پدریک مرد تنهاست که تو دایره امن خودش با آرامش زندگی میکنه. با خواهر مهربون اما تنها شیبان که کتابخونه و به نظر عاقل ترین فرد جزیره میاد. الاغی به اسم جسی داره که باهاش همزاد پنداری میکنه و از همه مهمتر دوستی به نام کالم که تمام زندگیشو با اون میگذرونه. یه زندگی روزمره بی دغدغه مثل تمام اهالی اینیشرین. همه چیز برای پدریک به خوبی و خوشی میگذره، اما یک روز که مثل همیشه به دنبال کالم میره تا با هم به میخونه برن، کالم بهش میگه که دیگه نمیخواد باهاش دوست باشه. I just don't like you no more. ظاهرش اینه که کالم که مسن‌تر از پدریک احساس میکنه که چیز زیادی از عمرش باقی نمونده و دیگه نمیخواد باقی مونده ی عمرش رو با پدریک به بتالت بگذرونه. میخواد باقی عمرش رو صرف هنرش موسیقی کنه و آثاری از خودش باقی بذاره. Me, this morning. This I wrote. کالم از پدریک میخواد که تنهاش بذاره، دیگه مزاحمش نشه و این برای پدریک که فقط همین یه دوست رو توی زندگی داره یه کابوس تمام عیاره. Please don't talk to me no more, Patrick. برای همین وقت و بی وقت پیش کالم میره و ازش توضیح میخواد که چرا داره این کارو باهاش میکنه. اما کالم هیچ دلیلی جز این که میخواد باقی عمرش رو تنها باشه نداره و این چیزیه که پدریک نمیتونه درکش کنه. در نتیجه به مزاحمتاش ادامه میده. And each time you bother me from this day on, I'll take those shears and I'll take one of my fingers off with them and I'll give that finger to you. A finger from my left hand, my fiddle hand. And each day you bother me more, another I'll take off and I'll give you until you see sense enough to stop or until I have no fingers left. پدریک که فکر میکنه این تهدید برای کالم فقط یه بلوفه که بتونه اونو از سرش وا کنه، دوباره به سمتش میره تا باهاش حرف بزنه، ولی در عین ناباوری کالم واقعاً انگشتش رو میبره و جلوی خونش میندازه. و این رابطه مریض تا جایی پیش میره که کالم 4 تا انگشت دیگه‌اش رو هم میبره و جلوی خونه پدریک میندازه. از طرفی شیبان خواهرش که تنها کسی بود که براش مونده بود یه دعوتنامه شغلی از یک کتابخونه توی شهر دریافت میکنه و پدریک رو تنها میذاره و میره. وقتی پدریک از بدرقه شیبان به خونه برمیگرده میبینه که جسی الاغش با خوردن انگشتای کالم خفه شده و مرده. و از طرفی دومینیک پسر رئیس پلیس فاسد جزیره هم که انگار تنها دلیلش برای زندگی عشق مریضش به شیبان بود، بعد از رفتن شیبان خودکشی میکنه.
پدریک که از مرگ الاغش جسی خشمگین شده پیش کالم میره و میگه فردا رأس ساعت 2 میره و خونش رو آتیش میزنه و واقعا هم این کارو میکنه. در حالی که میبینه کالم توی خونه نشسته فقط سگش رو بر میداره و میره. به نظر میاد که کالم میخواد توی خونه بسوزه، اما با رفتن پدریک از خونه بیرون میاد و خودش رو نجات میده. بریم روی یک لایه عمیق‌تر معنایی فیلم صحبت کنیم. در لایه معنایی دوم فیلم درباره اثرات ماندن در دایره امن روزمرگی یعنی افسردگیه. یونگ میگه افسردگی مثل یه زن سیاه پوشه، اگر ظاهر شد بهش شلیک نکنید. باهاش مثل یه مهمون رفتار کنید، ازش دعوت کنید بشینه و به اون چه میخواد بگه گوش کنید. توی فیلم مارتین مکدونا پیرزنی رو به تصویر میکشه که نمادی از این آرکیتایپ یونگیه و تنها کسی که از اون دعوت میکنه که بیاد توی خونه شیبانه. در نتیجه تنها کسی هم که میتونه از منجلاب این جزیره فرار کنه شیبانه. جنگ داخلی ایرلند میتونه استعاره‌ای از جدایی دو دوست باشه که تا دیروز توی جبهه بودن ولی امروز نیستن. تصویری که مدام در طول فیلم تکرار میشه تصویر نگاه کردن از بیرونه، چه کالم و پدریک که از بیرون به جنگ نگاه میکنن و چه پدریک که از بیرون به کالم و حتی دامینیک که به شیبان، نوجوانی که به دنبال عشق اما جایی زندگی میکنه که انقدر جمعیت کمه که حتی گزینه‌ای هم نمیتونه وجود داشته باشه. فیلم در لایه معنایی دوم سوالی رو در فلسفه اخلاق بولد میکنه. چطور بین مصلحت دیگران و مصلحت خودمون تعادل برقرار کنیم؟ آیا کالم حق نداره به خاطر مصلحت خودش پدریک رو ترک کنه؟ شیبان چطور؟ پدریک بعد از رفتن کالم و شیبان فرو میپاشه، اما آیا این به این معنیه که کاری که اونا کردن اشتباهه؟ اونا در قبال خودشون باید مسئول میبودن یا در قبال پدریک؟ ما در قبال آدم‌های زندگیمون مسئولیم، اما در قبال خودمون هم مسئولیم. سوال اینجاست که نقطه تعادل کجاست و آیا اصلاً تعادل شدنیه؟ در صورت تعارض بین مصلحت خودمون و دیگری پاسخ چیه؟ کالم و شیبان خوب همدیگر رو میفهمن چون هر دوشون احساسات مشابهی رو تجربه میکنن. حالا بریم یکم عمیق‌تر بشیم تو لایه معنایی سوم فیلم. اون چیزی که باید بهش توجه کنیم اینه که کالم پیش از شروع داستان ناامید شده. کافیه پرسش کشیش در مورد یأسش رو به یاد بیاریم. How's the despair? کالم متوجه شده که زمان زیادی نداره و به هر حال قراره بمیره و چون خودش و عمرش رو قربانی این شرایط یأس‌آلود میبینه تصمیم میگیره دوستش پدریک رو از این سیکل معیوب نجات بده تا بتونه بپره و به پتانسیلاش دست پیدا کنه و چاره‌ای نداره جز اینکه سایه‌هایی رو که پشت نقاب خوبی و مهربونی زده رو براش آشکار کنه. خوب بودنی که فاقد ارزش انسانیه چون نتیجه یک انتخاب آگاهانه نیست بلکه نتیجه اجتناب و ترس بیرون رفتن از محدوده امنه که به سادگی ساده لوحانه قبل از پیچیدگی ختم میشه و شده. کالم عروسک گردان و موزیسین پدریک رو هم در آستانه قربانی شدنی میبینه که خودش در انتهاش وایستاده و حتی خودش رو دستن در کار قربانی شدن پدریک و موندنش توی این سیکل معیوب میبینه و تصمیم میگیره خودش و تصویر زیبای خودش رو برای پدریک قربانی کنه تا چیزی که پدریک نیاز داره رو بهش بده. کمی خودخواهی. کالم یه عروسک گردان و یه موزیسینه که با انگشتاش کار میکنه. برای همین پدریک رو به مثابه عروسک و خودش رو در هیبت عروسک گردان پدریک شهود میکنه. یا پدریک رو به مثابه ویولون و خودش رو در هیبت نوازنده ویولون شهود میکنه. برای همینه که انگشتاشو به شکل نمادین قطع میکنه تا ریسمان اونو رها کنه. درست مثل پدری که رابطه حامیگر خودش رو با پسرش قطع میکنه تا بتونه روی پای خودش بایسته. اما پسر چون نمیتونه چرایی این مسئله رو درک کنه عصبانی میشه. در مرحله اول سعی میکنه همه چیزو به حالت اولش برگردونه. به زمانی که عروسک گردانش تمام و کمال کنترل اونو به دست داشت، به زمانی که نوازندش هر صدایی رو که میخواست از کاسه سازش بیرون می آورد. اما پدر میخواد که اون بتونه قدرت تأثیر گذاری روی خودش و دیگری رو به دست بیاره.
همون چیزی که کالن در مورد پدریک میخواد و این فقط در پایان وقتی الاغ پدریک میمیره محقق میشه. وقتی پدریک در پایان فیلم تصویر خودش توی آینه رو میبینه و اونقدر ازش متنفره که اونو میشکنه و برای اولین بار نشون میده که میتونه تاثیرگذار باشه، حتی در این حد که تصمیم بگیره چه کسی زنده بمونه و چه کسی در آتش بمیره. اون برای پدریک کاری رو میکنه که حتی خواهرش براش نمیکنه. شیبان که نهایتاً تصمیم میگیره که خودش رو ببینه و برادرش رو ترک میکنه. تو مکالمه آخر میبینیم که کالن حتی زودتر از شیبان میدونه که اون بالاخره پدریک رو ترک میکنه، کاری که اون هم میتونست بکنه اما ترجیح داد بمونه و انگشتاش رو قطع کنه، چون میدونه که مرگش اجتناب ناپذیره، اما پدریک هنوز در ابتدای این سیکل باطله و میتونه نجات پیدا کنه. Do worry sometimes, just entertaining myself while I stave off the inevitable. Don't you? No, I don't. Yeah, you do. اینیشرین جزیره‌ای دور از همه درگیری هاست. برای همین کالن به عنوان یه هنرمند پدریک رو داخل یک کشمکش دراماتیک میندازه و به طور ناگهانی به دوستیشون پایان میده و پدریک رو سوق میده که با جنبه‌های سایه شخصیت خودش مثل وابستگی، ترس، حسادت، خشم، نفرت و تنهایی مواجه بشه. و برای اینکه این سناریو درست عمل کنه باید به یه مرد خودخواه تبدیل بشه که فقط میراث هنری خودش براش مهمه. و با تعیین خط قرمزهای سختگیرانه و تهدید به بریدن انگشت، پدریک رو تو موقعیت چالش برانگیزی از انتخاب‌ها و پیامدهای واقعی قرار میده. کالن ترجیح میده انگشتای خودش رو قربانی کنه تا دوستش رو متوجه مهمترین پتانسیل انسانیش بکنه، اراده آزاد. کالن میدونست که پدریک میدونه اون بدون انگشت نمیتونه نوازندگی کنه، برای همین اونو توی این موقعیت معنادار و دراماتیک قرار داد. مثل کاراکتر فیلم پرستیژ که برای هدف بالاتری حاضر شد انگشتش رو قطع کنه. حالا میتونیم به عمیق‌ترین لایه معنایی فیلم بریم، به بزرگترین استعاره فیلم. موسیقی متن و فضای کلی سکانس افتتاحیه به ما میگه که با یه اثر استعلایی مواجهیم، اما این بچه استعلایی کجاست؟ شاید کاری که کالن با پدریک میکنه به ارتباط با صمیمیترین دوستش رو برای رسوندنش به ظرفیت عظیم اراده آزادش قربانی میکنه یه استعاره عظیم و دقیق از کاری باشه که خداوند در کتاب مقدس با انسان میکنه. با حبود دادن آدم و حوا از بهشت برین، با قرار دادن میوه ممنوعه دانش در مسیر اجتناب ناپذیر اونها برای به دست آوردن نیروی اراده و قدرت تاثیرگذاری، حتی به قیمت طرد شدن از خودش، عروسک گردانی که به خاطر عشق به مخلوقش حاضر میشه بندهای کنترل خودش رو پاره کنه تا به عروسکاش اراده آزاد ببخشه، حتی اگر از این اراده برای نفرت از خودش استفاده بشه. حقیقت اینه که تاریکی بهاییه که برای اختیار و اختیار بهاییه که به خاطر عشق باید پرداخته میشد و شد، چون عشق تنها به اراده آزاد عاشق معنا پیدا میکنه.